درود به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من پرستش هستم و قراره توی این آموزش بهتون این کیف دهانه مخفی زیبا رو یاد بدم. حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. قبل از هر چیزی ازتون میخوام حتما کانال رو سابسکرایب کنید و با زدن دکمه زنگوله قبل از همه از آموزش ها باخبر بشید. برای شروع یه سری متریال احتیاج داریم که اینجا من بهتون معرفی میکنم. من از مکرمه 5.5 سوزنه رنگ آبی آسمانی استفاده میکنم که یک مقدارم حالت براق داره. برای بافت این کیف من حدوداً 450 گرم مکرمه استفاده میکنم. شما با هر نخی که دوست داشته باشید میتونید این کیف رو ببافید. برای بافت کیف من از قلاب شماره 6 استفاده میکنم یا شماره 10 تولیپ. از دهانه فلزی رنگ طلایی استفاده میکنم. سایز دهانه مخفی کیف من حدوداً 17 سانت هستش. خب حالا اگر آماده هستین با هم دیگه آموزش رو شروع کنیم. برای شروع من یه مقدار از نخ رو باز میکنم و نخ رو روی 2 انگشتام قرار میدم و به شکل توی ویدیو شروع میکنم به بافت حلقه جادویی. بعد از اینکه حلقه جادوییمو زدم 3 زنجیره میزنم. اصلا زنجیره هاتون رو صفر نبافید. نخ رو میندازم روی قلاب و 1 دونه پایه بلند میزنم. شما باید داخل این حلقه جادویی رو پر کنید از 12 تا پایه بلند. تا زمانی که 12 تا تکمیل بشه من پایه هامو تکرار میکنم. خب دوستان من پایه هامو تکمیل کردم. همگی یک دست و یک اندازه. نخ کوتاه‌تر رو میکشم تا سوراخ وسط باف جمع بشه. تا جایی که میتونید این نخ رو بکشید. بعد از اینکه نخ رو کشیدیم و سوراخ وسط جمع شد 3 زنجیره رو میشمارم. 1 2 3 و قلاب رو وارد 3مین زنجیره میکنم و اتصال رج به رج یا اتصال معمولی میزنم. با دستتون حتما بهش حالت بدین تا شکل دایره داشته باشه. 3 زنجیره میزنم. توی این رج ما باید زیر تمامی زنجیره ها رو 2 پایه بلند بزنیم. اینجا ما باید کلاً 24 پایه بلند داشته باشیم. نخو که انداختم روی قلاب پایه بلند اولی رو میزنم. دوباره یه نخ دیگه میگیرم و از همون جایی که پایه بلند اولی رو زدم شروع میکنم به بافت پایه بلند دومی. دوباره بافت تکرار میکنم. زنجیره بعدی 2 پایه بلند میزنم تا انتها اینو تکمیلش میکنیم. خب من بافت ردیف دوم رو تکمیل کردم. همینطور که میبینید من اینجا 24 پایه بلند دارم. اتصالم رو میزنم. 3 زنجیره ها رو میشمارم و از اتصال ساده استفاده میکنم.
اگر که احساس کردین دایره‌تون شکلش متفاوت شده با دستتون میتونین بهش حالت بدید. 3 تا زنجیره میزنیم. و الان کاری که باید انجام بدیم اولین زنجیره رو 2 تا پای بلند زیرش میزنیم. اولی رو میزنم، دومی، زنجیره بعدی رو تک میزنم. یک دونه زیر زنجیره دوم پای بلند میزنم. زنجیره بعدی دوباره 2 تا پای بلند، زنجیره بعدیش یک دونه پای بلند. این پترن تا انتها تکرار میشه. من بافت این رجم رو تکمیل کردم. 36 تا پای بلند باید داشته باشیم. حتما شمارش رو انجام بدید که چیزی از قلم نیفته. خیلی مهمه که همه پایه ها یک دست و یک اندازه بافته بشه. دوباره اتصال رج به رجم رو میزنم. 1 2 3 و از 4مین زنجیره قلاب رو وارد میکنم و اتصال رج به رجم رو میزنم. 3 تا زنجیره میزنم. نخو دوباره میندازم روی قلاب. اولین زنجیره رو 2 تا پایه بلند میبافم. زنجیره بعدی رو 1 دونه پایه بلند میزنم. زنجیره بعدی رو هم 1 دونه پایه بلند میزنم. تو این ردیف ما تعداد یکیامون رو 2 برابر کردیم. اول یه 2 تایی و بعد 2 تا تک اضافه میکنیم. این کار تا انتها ادامه میدم. خب دوستان هنرمندم، من بافتم و تا اینجا تکمیل کردم. دیگه گرد بافیمو ادامه نمیدم. تو این ردیف من 48 تا پایه بلند دارم. سایز دایره من حدوداً 18 سانت هستش. این قسمت من میخوام شروع کنم به بافت پایه کوتاه. زنجیره ها رو میشمارم از 4مین زنجیره. اتصالم رو میزنم. 1 دونه زنجیره میزنم. حالا کاری که باید انجام بدیم و خیلی مهم هستش اینه که تمامی زنجیره ها رو پایه کوتاه ببافیم. قلاب رو از وسط زنجیره ها وارد میکنم که از اون سمت دیگهش میشه از داخل گره رد میشه. این خیلی نکته مهمیه برای اینکه پایه هاتون محکم بشه. قلاب رو وارد میکنم و 1 دونه پایه کوتاه میزنم. زنجیره بعدی دوباره قلاب از وسط زنجیره و حلقه پشتی وارد میشه و 1 دونه پایه کوتاه میزنم. بافتم و تا انتهای رج تکمیل میکنم. من بافت پای کوتاهامو انجام دادم.
از اولین زنجیری که میبینم قلاب رو وارد میکنم، حلقه نخ رو به سمت داخل میکشم. از اینجا میخوام بافت طرحم رو شروع کنم. قلاب رو در میارم، از اولین گندمی که زیر حلقه نخ وجود داره دوباره قلاب رو وارد میکنم، یک نخ نسبتاً کشیده میگیرم، قلاب رو وارد حلقه میکنم و یک دونه پای کوتاه نسبتاً کشیده میزنم. دوباره کنار همون پایه‌ای که زدم قلاب وارد میشه و دوباره یک دونه پای کوتاه نسبتاً کشیده میزنیم. نکته که توی بافت کجرا وجود داره اینه که دوتا پای کنار هم و گندمی بعدی رها میشه و از گندمی دوم طرحمون رو میبافیم. دوباره دوتا پایه کوتاه همونجا من میبافم. بافت پترن رو تا انتهای رج ادامه میدم. خب من این ردیف رو تکمیل کردم، پایه هامو زدم. با دستتون حتما پایه هاتون رو مرتب کنید تا شکل استوانه کم کم به خودش بگیره. خب دوباره از زنجیره اول قلاب رو وارد میکنم، حلقه نخ رو به سمت داخل میکشم. نخ اگر بلند هستش حتما کوتاهش کنید. اگر که اینجا را دقت کنید یک حالت خط اوریب داریم که قلاب رو از اون قسمت وارد میکنم و از زیر زنجیره دوباره نوک قلاب به اون سمت میره، نخ میگیرم، قلاب رو وارد حلقه نخ میکنم و همه رو یکی میکنم. دوباره قلاب رو وارد نخ اوریب و زیر زنجیره میکنم و پایم رو تکمیل میکنم. حتما دقت کنید که پای کوتاهاتون حالت کشیده داشته باشه تا بافت کجرای شما خوشگل تر باشه. دوباره از زیر زنجیره قلاب وارد میشه و نخ میگیرم. برای اینکه بافتتون خوشگل باشه حتما دقت کنید، نظم بافتاتون رو رعایت کنید. دونه هاتون حتما باید از زیر زنجیره بافته بشه و همه یک دست و یک اندازه باشه. تا ارتفاعی که خودتون دوست دارید میتونید این بافت رو ادامه بدید. من تا اینجا براتون بافتم، بقیه بافت تکراره و چیز جدیدی نداره. بافتم رو تکمیل میکنم و تکمیل شدهش رو بهتون نشون میدم.
من بافتم رو تکمیل کردم. تا ارتفاع مورد نظرتون حتما ببافین. نکته‌ای که این بافت داره اینه که یه مقدار باید بافت رو ارتفاع بدین تا طرح مورد نظر خودش رو نشون بده. به خاطر خطای کجی که وجود داره اسم این بافت رو گذاشتن کج را، که به نظرم یکی از قشنگترین بافتا و محکمترین بافت است. قسمت کفی کارم هم به این صورت در میاد. اونجا هم بافتش خیلی تمیز و مرتبه، یعنی باید تمامی قسمت های کیفتون بافتش مرتب و منظم باشه. حتی نقطه اتصال هم یکی از مهمترین قسمت هاست که سعی کنید تمیز و مرتب اونو ببافید، چون زیبایی کیفتون رو از داخل دوچندان میکنه. ارتفاع بدنه کیفم حدوداً 17 سانت هستش. شما میتونید ارتفاع کیفتون رو بیشتر ببافید. از اینکه بافتم تکمیل شد، برای اینکه دهانه کیفم به سمت داخل جمع بشه و بتونم بافتم و تمیزتر داشته باشم و دورگیری کارم محکمتر باشه، میام یک سری شلال میزنم. اینجا دیگه اتصال نداریم. از اولین زنجیری که میبینم قلاب رو وارد میکنم، نخ رو از نخ قبلی رد میکنم و یک دونه شلال ساده میزنم تا انتها و تا زمانی که به شلال اول برسید این کار رو ادامه بدید. سعی کنید که دورگیری کارتون اینجا سفت باشه و محکم باشه، به حالتی که دهانه کیف شما به سمت داخل جمع بشه. بافت شلالم تموم شد. الان کاری که باید انجام بدم و مهمترین قسمت کور کردن قسمت آخر بافته. اولین شلالی که میبینیم و از زیر زنجیره قلاب رو وارد میکنیم، نخ رو به سمت داخل میکشیم و از زنجیره قبلیش دوباره قلاب وارد میشه، نخی که بلند بوده رو به سمت داخل کار میکشیم. حتما داخل کار رو نخ رو پنهان بکنید تا این قسمت کارتون تمیز باشه. خب حالا میرسیم به مهمترین قسمت کیفمون، نصب دهانه مخفی، که یه نکته خیلی مهم داره. زمانی که شما دهانه رو روی کیفتون قرار میدید حتما باید همسایز با دهانه خود کیفتون باشه، نه بزرگتر و نه کوچیکتر. این نکته خیلی مهمیه که حتما باید بهش توجه کنید. اگر که احساس کردید دهانه کیفتون از دهانه مخفی بزرگتره، میتونید یک دوره دیگه دورگیری رو انجام بدید و این هیچ اشکالی نداره. خب اینجا من میخوام شروع بکنم به دوختن دهانه مخفی به خود کیف. از نخ نایلونی یا نخ پلاستیکی نامرئی استفاده میکنم به شکل توی ویدیو، یا هر جوری که خودتون همیشه دهانه ها رو نصب میکنید یا کوک میزنید حتما این کار رو انجام بدید. روش من به این صورته: اول سوزن رو وارد میکنم، نخ رو به سمت داخل میکشم و بعد شروع میکنم به بافت تمامی سوراخ ها و اونا رو کوک میزنم. خیلی ساده و راحت. دو طرف رو به همین شکل تکمیل میکنم. من دو طرف دهانه رو کوک زدم و کار رو محکم کردم. حالا اینجا میخوام بهتون یاد بدم که چطوری باید این قسمت رو جمعش کنیم. با کمک دوتا دستتون از کنار فشار بدید کیفتون رو، از دوتا سمت جلو هم همینطور، و خیلی آروم دهانه کیفتون رو ببندید. با دستتون میتونید به کیفتون حالت بدید.
خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید.